با سلام به کانال دنیای فیزیک و شبیه سازی خوش اومدین. این ویدیو پنجمین قسمت از مجموعه آموزشی شبیه سازی دینامیک مولکولی با استفاده از نرم افزار لمس است که برای دانشجویان مبتدی آماده شده. در ویدیوهای قبلی ابتدای نرم افزار رو معرفی کردیم، سپس نحوه نصب اون روی سیستم عامل ویندوز رو توضیح دادیم و در ادامه یاد گرفتیم که چطور برای یک سیستم لنارد جونز میتونیم یک فایل ورودی بنویسیم و نتایج شبیه سازی و حرکت اتم ها رو هم با استفاده از نرم افزار اوبیتو مشاهده کنیم. در این ویدیو میخوایم در مورد پیکربندی اولیه اتم ها یا همون Initial Atomic Configuration صحبت کنیم. یعنی اینکه وقتی یک سیستم رو میخوایم تعریف کنیم اتم ها رو در ابتدا در چه موقعیت هایی در فضا قرار میدیم. این پیکربندی اولیه میتونه به دو صورت رندوم یا کریستالی تعریف بشه و در این ویدیو هر دو حالت رو بررسی خواهیم کرد. در ابتدا بیایم ببینیم که چرا اصلا این پیکربندی اولیه یا Initial Configuration مهم هستش. این پیکربندی اولیه در واقع Starting Point یا نقطه شروع شبیه سازی شما هست و روی زمان اکولیبریشن یا به تعادل رسیدن سیستم خیلی تاثیر میذاره. اگر شما میخواین یک سیستمی رو در فاز گاز یا مایع شبیه سازی کنین، بهتره که از یک پیکربندی رندوم استفاده کنین. ولی اگر میخواین که سیستم رو در فاز جامد شبیه سازی کنین، پس بهتره که از یک پیکربندی اولیه کریستالی شروع کنین. چون که اگر به فرض مثال شما بخواید مایع رو شبیه سازی کنین، یک سیستمی تو فاز مایع رو شبیه سازی کنین ولی از یک پیکربندی کریستالی استفاده کنین، یک زمانی طول میکشه که این سیستم شما که در فاز کریستالی هست ابتدا ذوب بشه و بعد موقعیت اتم ها به صورت رندوم در بیاد و بعد از اون یک بازه زمانی دیگه رو باید به این شبیه سازی اجازه بدین که سیستم رو به تعادل برسونه و بعد از به تعادل رسیدن سیستم شما میتونین کمیت های فیزیکی رو ثبت کنین و تجزیه و تحلیلتون رو روی اون رفتار سیستم انجام بدین. پس این پیکربندی اولیه به عنوان نقطه شروع شبیه سازی خیلی مهم هست. همچنین این پیکربندی اولیه روی گذار فازتون هم تاثیر میذاره. اگر شما میخواین ملتینگ رو یا ذوب رو شبیه سازی کنین، باید از یک فاز کریستالی شروع کنین، دما رو ببرین بالا تا به فاز مایع برسین. یا اگر شما میخواین یک گذار فاز کریستالی ببینین، باید از یک پیکربندی رندوم شروع کنین، دما رو بیارین پایین تا به این فاز سالید یا کریستالی برسین. خب همونطور که گفتم اگر بخوایم یک سیستمی رو در فاز مایع یا گاز شبیه سازی کنیم، بهتره که از یک پیکربندی اولیه رندوم شروع کنیم و اتم ها رو به صورت رندوم در جعبه شبیه سازی قرار بدیم. توی این حالت هیچ گونه نظم بلندبردی توی سیستم وجود نداره. در نرم افزار لمس برای ایجاد چنین پیکربندی ما از دستور Create Atoms Random استفاده می‌کنیم. در ویدئوی قبلی هم من توضیح دادم که چطور میتونیم با استفاده از دستور ریژن یک ناحیه سه‌بعدی در فضا تعریف کنیم که در این مثال ناحیه‌ای که ما داریم یک مکعب مربع هست که طول هر ضلع این مکعب مربع 20 واحد کاهش یافته بود، چون واحدی که انتخاب کرده بودیم لنارد جونز بود و گوشه های این مکعب هم در نقاط 0 و 20 در راستای محور X و Y و Z قرار داشتن و بعد از دستور Create Box استفاده کردیم. این باکس رو تولید کردیم و گفتیم که داخل این باکس هم فقط یک نوع اتم وجود داره.
و بعد از دستور Create Atoms میتونیم استفاده کنیم و این یک نوع اتم رو به صورت رندوم داخل باکس قرار بدیم که اینجا عدد 1000 نشون میده که ما 1000 اتم رو به صورت رندوم داخل این باکس قرار دادیم و بعد به هر اتمی هم یک جرمی نسبت دادیم که مقدارش یک واحد کاهش یافته بود. در این روش شما باید دقت کنین که چون اتم ها رو به صورت رندوم قرار میدین توی سیستم، حتما انرژی مینیمایزیشن رو انجام بدین، چون که ممکنه که بعضی از اتم ها خیلی نزدیک به هم باشن و این باعث بشه که نیروهای خیلی بزرگی بین اونها ایجاد بشه که باعث این میشه که سیستممون اون حالت پایدارش رو از دست بده. پس حتما انرژی مینیمایزیشن انجام بدین و بعد شروع کنین سیستم رو توی دمایی که میخواین با استفاده از ترموستاتی که مد نظرتون هست به تعادل برسونین. اما برای اینکه بتونیم یک پیکربندی اولیه کریستالی داشته باشیم، باید بتونیم اتم ها رو به طور منظم و با یک الگوی مشخص در فضای جعبه شبیه سازیمون قرار بدیم. توی این حالت دیگه ما نمیتونیم از موقعیت های رندوم استفاده کنیم، چون هدف ما در واقع ایجاد یک ساختار منظم و تکرار شونده هستش. تفاوت اصلی این نوع پیکربندی با حالت رندوم این هستش که اینجا ما یک نظم بلند برد داریم در سیستم و اتم ها دقیقاً روی نقاط شبکه قرار می گیرن. یکی از مزیت‌های مهم این کار این هستش که سیستم از همون ابتدا از یک حالت پایدارتر و با انرژی اولیه پایینتری شبیه سازی شروع میشه و در بسیاری از موارد هم نیازی به انرژی مینیمایزیشن نخواهیم داشت. به همین دلیل این نوع پیکربندی برای شبیه سازی جامدات بسیار مناسبه و باعث میشه که شبیه سازی ما پایدارتر و قابل کنترل‌تر باشه. اما برای اینکه اتم ها رو ما بتونیم روی نقاط شبکه قرار بدیم، اول باید ببینیم که شبکه‌مون چه فرمی داره. ما 4 نوع شبکه کریستالی رایج داریم. در نوع اول که بهش سیمپل کیوبیک یا مکعبی ساده میگیم، اتم ها روی گوشه های یک مکعبی با ثابت شبکه A قرار میگیره. در حالت بادی سنتر کیوبیک برای یک شبکه BCC یا مرکز پر، علاوه بر اینکه ما اتم ها رو در گوشه های این مکعب داریم، در وسط مکعب هم ما یک اتم داریم. در حالت شبکه FCC یا فیس سنتر کیوبیک یا یک مکعب وجوه پر، ما علاوه بر اینکه اتم ها رو در گوشه های این مکعب داریم، در مرکز هر وجهی هم ما یک اتم داریم، همونجور که اینجا میتونین ببینین. و در نهایت برای یک شبکه هگزاگونال کلوز پکت یا تنگ پکیده، لایه اول اتم ها اینجوری قرار دارن که به صورت یک شبکه مثلثی هستن. لایه دوم اتم ها جوری قرار می گیرن که روی فضای خالی بین اتم های لایه اول باشن و بعد لایه سوم به این صورت چیده میشه که اتم ها دقیقاً بالا سر اتم های لایه اول قرار بگیرن. در لمس ما میتونیم از دستور لاتیس استفاده کنیم که در این دستور شما میتونین در قسمت استایل نوع شبکه‌ای رو که میخواین استفاده کنین مشخص کنین و در قسمت اسکیل پارامتر شبکه رو تعیین کنین و بعد آپشن های دیگه مثل کیورد و ولیوز داره که بر اساس استایلی که مشخص کردین اینا مقادیرش میتونه تغییر کنه و بعد از دستور کرییت اتم استفاده میکنین و اتم ها رو روی این نقاط شبکه قرار میدین.
شما میتونین وارد سایت لمس بشین، تو قسمت داکیومنتیشنش تو بخش کامنتس برین و از اینجا دستور لاتیس رو انتخاب کنین. وقتی این کار رو انجام میدین این دستور برای شما جزئیاتش نشون داده میشه که در اینجا استایل میتونین براش یکی از این استایل ها رو انتخاب کنین. اگر SCC, BCC, FCC یا HCP یا دایموند رو انتخاب کنین یک شبکه 3 بعدی برای شما میسازه. اگر SQ یا SQ2 یا هگز رو انتخاب کنین یک شبکه 2 بعدی برای شما میسازه. و اسکیل هم در واقع یک اسکیل فاکتوری هست بین شبکه و جعبه شبیه سازیتون که حالا اینو من جلوتر با جزئیات بیشتر براتون توضیح میدم. در قسمت کیبورد ها شما میتونین اوریجین یا مبدعی رو برای جعبه شبیه سازیتون تعریف کنین یا مثلا بردارهای شبکتون A1, A2 یا A3 رو یا حتی پایه های اون شبکه رو تعریف کنین. همونجور که میدونین در کریستالوگرافی یا در فیزیک حالت جامد ما شبکه یک کریستال به صورت یک شبکه با بیسیس تعریف میکنیم که این بیسیس میتونه یه دونه اتم باشه یا میتونه مجموعی از اتم ها باشه که اگر که این قسمت رو نمیدونین توصیه میکنم که حتما یه سری به کتاب های کریستالوگرافی یا فیزیک حالت جامد بزنین. برای شروع بیاین از یک لاتیس یا یک شبکه مکعبی ساده شروع کنیم. از دستور لاتیس استفاده میکنیم، استایل SSC رو انتخاب میکنیم، ثابت شبکه رو هم 1 قرار میدیم و بعد از دستور ریژن استفاده میکنیم و میگیم که جعبمون باید X و Y و Zش در چه نقاطی در راستای محور X ها، Y ها و Z ها قرار داده بشه و بعد با استفاده از دستور Create Atoms میایم اتم هامون رو روی نقاط این شبکه سیمپل کیوبیک یا مکعبی ساده قرار میدیم. همونجور که توضیح دادم توی این حالت برای یک شبکه مکعبی ساده اتم ها روی گوشه های این مکعب قرار دارن. لاتیس کانستانتمون هم ثابت شبکه آمون اینجا 1 هست که این نشون میده که اتم ها مثلا در راستای محور X هامون میتونن رو نقطه 0, 1, 2 یا میتونن در جهت منفی تو نقاط -1, -2, -3 قرار بگیرن. این آرایش در راستای محور Z ها و در راستای محور Y ها هم اتفاق میفته. یعنی در راستای محور Y هم اتم ها در نقاط 0, 1, 2 یا -1, -2 تا منفی بی نهایت بستگی داره که ما ابعاد جعبمون رو چقدر تعریف کرده باشیم قرار میگیرن. اگر شما بیاین ثابت شبکتون رو 1 قرار بدین و همزمان بیاین بلوکتون رو هم جوری تعریف کنین که بین 0 تا 1 باشه، محور یعنی که یک مکعبی با طول ضلع 1 باشه، وقتی که میخواین ران کنین شبیه سازی رو با یه همچین اروری مواجه میشین که به شما ارور ریسکیلینگ میده و علتش هم این هستش که در واقع وقتی که شما میاین این منطقه شبیه سازی رو تعریف میکنین فقط نقاط شبکه‌ای که داخل این منطقه تعریف شده هستش برای لمس قابل دسترسی هست و میاد اتم ها رو فقط روی نقاط شبکه‌ای که داخل اون منطقه قرار گرفته میذاره. پس الان اگر که شما بیاین بگین که ریژنتون بین 0 تا 1 محور در راستای محور X، ایگرگش هم بین 0 تا 1 تعریف شده و زدش هم بین 0 تا 1، تمام این نقاط گوشه‌ای خارج از منطقه باکس قرار میگیره و داخل این منطقه مکعبی ما
هیچ نقطه شبکه‌ای نداریم که براش اتم تعریف بشه. بنابراین توی این حالت هیچ اتمی تولید نمیشه و شما یه همچین اروری رو دریافت میکنین. برای اینکه این مشکل پیش نیاد همیشه ثابت شبکه‌ای رو که انتخاب میکنین بعد بیاین منطقه یا ریژنتون رو برای یک منطقه بزرگتر از اون ثابت شبکه تعریف کنین. یعنی مثلا بین 0 تا 2، 0 تا 3 یا هر عددی که خودتون میخواین و نباید که بین 0 تا 1 باشه این مقدار. خب در اینجا من اومدم ریژنم رو بین 0 تا 1 و 25 قرار دادم در راستای محور X، در راستای محور Y و Z تغییر ندادم، همون 0 تا 1. ارورم رفع شد چون که الان اینجا 2 تا اتم برای من تولید شده. ولی اگر که بیام در راستای X و Y و Z در واقع طول ضلع باکس شبیه سازیم رو 2 در نظر بگیرم، در اینجا میبینم که برای من 8 اتم تولید میشه. پس اینو دقت کنین که لمس اتم ها رو به این صورت تولید میکنه که نگاه میکنه ببینه داخل اون منطقه‌ای که شما تعریف کردین چند تا نقطه شبکه قرار گرفته و با اون نقاط شبکه‌ای که روی مرز منطقه هست کاری نداره و روی اونا نمیتونه اتم قرار بده و میاد فقط از نقاط شبکه‌ای استفاده میکنه که داخل اون ریژن قرار گرفته باشه. خب الان بیایم به صورت عملی هم دستورات رو وارد فایل اینپوتمون کنیم، شبیه سازی رو ران کنیم و نتیجه رو تو اوویتو ببینیم. فایل اینپوتی رو که توی ویدئوی قبل آماده کرده بودیم رو باز کنین. تو قسمت سیستم دیفینیشن بیاین این خطوط رو وارد کنین، یعنی قبلی ها رو پاک کنین که اتم ها رو به صورت رندوم قرار داده بودیم و بیاین از دستور لتیس استفاده کنین. یک لتیس سیمپل کیوبیک تعریف میکنیم و دستور ریژن داریم، کرییت باکس و کرییت اتمز. قسمت های دیگه این فایل اینپوت رو تغییر نمیدیم، فقط قسمت ران رو من تغییر دادم عددش رو برای اینکه میخوام که این شبیه سازی زود انجام بشه و فقط پیکربندی اولیه رو نشونتون بدم. وقتی دستورات مربوط به سیستم دیفینیشن رو وارد کردین سیو میکنین و بعد تو نوار ابزار می نویسین CMD و در اینجا دستور LMP این و اسم فایل اینپوتتون رو وارد میکنین، اینتر رو میزنین. چون که زمان شبیه سازی 10 تا تایم استپ بود خیلی زود تموم شد و برای شما 2 تا فایل اینجا ایجاد میشه، دامپ و لوگ. بیاین فایل دامپ رو حالا توی اوویتو باز کنیم و نتیجه رو ببینیم. اگر این فایل دامپ رو بگیریم و داخل نرم افزار اوویتو بندازینش، اوکی بکنین، میبینین که 2 تا اتم اینجا برای شما درست شده. من میام اینجا قسمت جنریت باندینگ باکس رو هم درست میکنم که این نشون میده که الان این 2 تا اتم هر دو در یک راستا قرار دارن و اینجا در این راستای X هستش. خب در مرحله بعد بیایم اینجا ابعاد رو مکعبمون رو بزرگ کنیم، بین 0 تا 2 قرار بدیم و بعد من این رو سیو میکنم و دوباره اینجا CMD میزنم، وارد ترمینال میشیم، دستور LMP اینتر میزنیم، ران برنامه انجام شد و فایل دامپ رو دوباره داخل نرم افزار اوویتو قرار میدیم و همونجور که میبینین این دفعه ما 8 تا اتم داریم که در گوشه های یک مکعب مربع قرار گرفتن.
خب بیایم ببینیم الان اگر که در راستای محور X ضلع مکعبمون رو 2 برابر کنیم چند تا اتم ایجاد میشه. میتونیم همینجوری حدس بزنیم که 4 ضرب در 2 ضرب در 2 16 تا اتم باید برای ما درست بشه. اینو سیوش میکنیم، میریم این قسمت نوار افزار بالا CMD رو میزنیم، دستور LMP، برنامه که ران شد، میایم فایل دامپ تولید شده رو داخل نرم افزار اوویتو قرار میدیم و بعد میتونیم از اینجا هم جعبه شبیه سازی رو خطوطش رو بیاریم. همونجوری که میبینین در راستای محور X مون طول شبکه در واقع 4 تا نقطه شبکه داریم، در راستای محور Y ها و Z ها ولی 2 تا نقطه شبکه قرار داره و در کل 16 تا اتم تولید شده. به همین ترتیب شما با توجه به تعداد اتم هایی که میخواین داخل سیستم باشه، داخل جعبه باشه، میتونید در راستای محور X ها و Y ها عددها رو تغییر بدین و جعبهتون رو بزرگتر کنین به صورت مربعی یا مستطیلی. به عنوان مثال اگر که من بیایم اینجا این رو مثلا 10 قرار بدم در راستای محور X، در راستای محور Y ها 10 و در راستای محور Z ها هم 10، سیوش کنم، یک بار دیگه که این دستور CMD رو بزنیم و این فایل اینپوت رو ران کنیم، میتونیم این فایل دامپ رو داخل باکس شبیه سازیمون بندازیم و همونجوری که میبینیم ما الان یک شبکه از اتم ها داریم که به طور کاملا منظم قرار گرفتن و در هر راستایی هم شما 10 تا اتم دارین. در راستای محور X ها 10 تا، در راستای محور Z ها 10 تا نقطه شبکه و در راستای محور Y هم 10 و در کل 1000 تا اتم تولید شده براتون. اینکه چه تعداد اتم تولید میشه رو تو فایل لوگ هم میتونین ببینین. در فایل لوگ که اطلاعات اون صفحه ترمینالتون وجود داره اینجا میبینین که 1000 تا اتم تولید شده. پس به این ترتیب شما میتونین به جای اینکه یک پیکربندی رندوم از 1000 اتم داشته باشین، یک پیکربندی منظم و کریستالی از 1000 تا اتم رو تولید کنین. خب در این ویدیو به طور خلاصه دیدیم که پیکربندی اولیه چقدر مهم هست. چند نوع پیکربندی اولیه داریم که حالت رندوم و کریستالی بود. حالت رندوم زمانی مناسب هست که ما میخوایم یک سیستم رو در فاز مایع یا گاز شبیه سازی کنیم و در حالت کریستالی اگر ما از یک پیکربندی کریستالی استفاده کنیم این خیلی مناسب هستش برای اینکه یک سیستم رو در فاز جامد شبیه سازی کنیم. برای تمرین هم شما میتونین از دستور لاتیس استفاده کنین ولی این بار به جای سیمپل کیوبیک از FCC یا BCC استفاده کنین و همین مطالبی رو که تو این ویدیو دیدین برای اونها تکرار کنین و ببینین که چه تفاوتی میکنه خود ساختار شبکه، تعداد اتم هایی که ساخته میشه. و اگر که سوالی داشتین تو قسمت کامنت ها برای من بنویسین تا در اسرع وقت به سوالاتتون جواب بدم. در ویدیو بعدی هم میخوام در مورد فرایند کولینگ و هیتینگ صحبت کنم، پارامتر دما رو تغییر بدیم و ببینیم که چه تأثیری روی نتیجه شبیه سازی میذاره. اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً اون رو لایک کنین و به دیده شدن بیشترش کمک کنین. تا ویدیوهای بعدی شما رو به خدای بزرگ میسپارم.